زمانه قاصدی تیاری آن دلارام است. چی قاصده که وجودش تمام پیغام است. گمان مبر که نصیبی تو نیست جلوه دوست. درون سینه هنوز آرزوی تو خام است. گرفتم این که چو شاهین بلند پروازی، به هوش باش که صیاد ما کهندام است. به اوج مشت غبار کجا رسد جبریل، بلند نامه او از بلندی بام است. تو از شمار نفس زنده ای، نمی دانی که زندگی به شکستی طلسم ایام است. ز علم و دانش مغرب همین قدر گویم، خوش است آه و فغان تا نگاه ناکام است. من از هلال و چلیپا دیگر نیندیشم، که فتنه دیگر در ضمیر ایام است.